درود بر جنگاوران مدرن و شما مخاطب ارجمندی که این پیام رو پیدا کردید. اینجا نوالیسم مدرنه، تنها کانال رسمی که با تمرکز بر آموزه های دون خوان و دون کارلوس به پژوهش های متافیزیکی در رابطه با سیستم معرفتی و جهانشناختی جادوگران و بینندگان مکزیک باستان میپردازه. جلسه امروز ما در مورد تمامیت هستیه. برای پرداختن به مقوله تمامیت هستی نیازمند یک سری مفاهیم فنی هستیم که ناگزیر میشه به سیستم فیزیک هم نفوذ بکنیم و یه سری موارد رو به شکل علمی نگاه بکنیم. مفاهیمی مثل چگالی تونال رو بگیم، شاخصه بارز کالبد انرژی رو بگیم و بعد از اون بیایم همینطور بحث رو ادامه بدیم تا به مقوله کمال و از اونجا شمای کلی تمامیت هستی برسیم. سعی میکنم که خیلی متمرکز نشم روی مفاهیم علمی و بحث فیزیکی و ریاضی و اینجور داستانا، چون اصلا هدف کلاس ما این نیست. ولی خب به قول معروف یه توکی میزنیم دیگه، بگیم تو سیستم تفسیری هم چه خبره. اوکی، درس رو از مفهومی به نام چگالی تونال آغاز می‌کنیم. مقوله چگالی تونال یک مقوله بیسیکه که ناگزیر تو سیستم تفسیری عبارت بندی و صورت بندی میشه. اما ما نیاز داریم واقعا برای که بفهمیم قضیه کمال رو درک بکنیم، بچه‌ها نیاز داریم این مقوله رو یک کم بهش از نظر علمی هم که شده بهش بپردازیم. چگالی تونال یا دنسیتی میزان چگال بودن یک چیز رو به ما میگه. یعنی چی؟ بخوام خیلی رافلی بهتون بگم، میزان فشرده بودن یک چیز. حالا با توجه به اینکه نمیخوایم وارد قضایای نسبیت و کوانتوم اینا بشیم، توی دبیرستان و راهنمایی این دوره ها به ما آموزش دادن که چگالی همون جرم حجمی، یعنی میزان جرم اشغال شده در واحد حجم. درسته؟ یعنی که ما ببینیم در مثلا 1 متر مکعب یا 1 لیتر از یک سیال چه جرمی، چه میزان جرمی اشغال میشه. اینه که میان جرم رو به حجم تقسیم میکنن که یکاش هم توی سیستم SI کیلوگرم بر متر مکعبه. با همین مفهوم کار داریم. میزان جرم اشغال شده در واحد حجم رو بهش میگیم چگالی تونال. یعنی دقیقا همون چیزی که توی دنیای فیزیک ازش یاد میکنن. با نماد رو ایندکس تاو نشونش میدیم. حالا به اختصار با تاو هم میتونیم نشونش بدیم. این مساوی هستش با M بخش بر V، یعنی جرم تقسیم بر حجم. حالا بخوایم بفهمیم که چه معنایی داره، یه خورده درکش بکنیم. خب ما میدونیم دیگه، مثلا تو حالت مایعات اون مایعی که سبکتره میاد روی اون مایعی که سنگین‌تره. مثلا آب و روغن، اینا با هم مخلوط بشن هر دو سیالن دیگه. واضحه که چون روغن چگالیش کمتره، سبکتره، میاد روی آب. دلیلش به خاطر همین چگالی تونالش. یا مثلا مثال ملموس‌تری بخوام واسهتون بزنم، تو دریای شمال چون درصد نمکش کمه، چگالیش کمتره نسبت به آب دریای جنوب که درصد نمک بیشتری رو در خودش حل شده داره. و در نتیجه اینکه شما توی دریای شمال دست و پا نزنی میری ته آب. حالا ما که اینطوری هستیم، چگالی ما جوری هستش که سنگین‌تر از آب شمالی میریم ته آب. توی دریای جنوب هیچ کاری هم نکنیم بیایم روی آب. این نشون میده که خب من که ثابتم، چگالی من ثابته. نسبت به آب دریای شمال چگالی بیشتره، نسبت به آب جنوب کمتره. حالا یه مثال ساده، این قضیه هم به طور کلی برقرار بچه‌ها. یعنی فرق نمی‌کنه شما با سیال سر و کار داشته باشید یا با گازها. در جریان گازها هم همین قضیه برقرار. شما می‌بینید که توی لایه‌های بالاتر جو زمین گازهای سبکتری قرار می‌گیرن. هرچه گاز چگالیش بیشتر باشه میاد توی لایه‌های نزدیک سطح زمین. مثلا این هوایی که استشمام می‌کنیم متشکل از اکسیژن، هیدروژن، کربن دی اکسید و الی آخره. ببینید که مثلا گاز متان از اینها سبکتره. شما یه بادکنک رو از گاز شریک پر می‌کنید میره تو لایه‌های بالاتر جو.
این نشان دهنده اینه که چگالی‌های کمتر بالاتر قرار می‌گیرن نسبت به چگالی‌های بیشتر. آن مقوله‌اش برمیگرده به دانشمندانی مثل ارشمیدس که برای اولین بار این مقوله رو تعریف کردن. چرا؟ حالا تحت فشار بودن دیگه. مثلا پادشاه دستور داده بود که دانشمندا برن راهکار علمی ارائه بکنن، ما چطور بتونیم این طلای ناب رو از بدلیجات حالا مثلا تمیز بدیم. یه داستانش هم حتما شنیدید، توی همون خونه بوده و یه فنجون چای زیر دستش بوده و با انگشتری و خودش داشته بازی میکرده، انگشتر سر میخوره میفته تو چای، سطح مایع توی لیوان میاد بالا و همون لحظه ایدهش رو میفهمه، به طور عریان شروع میکنه به دویدن که یافتم. خلاصه شنیدید دیگه. بدین ترتیب موفق میشه فرمول چگانی رو کشف بکنه، یک چنین چیز معقولی رو تعریف بکنه برای تشخیص اصالت یک ماده و بدین ترتیب یک کمیتی رو تعریف کرد به نام چگالی که متناظر با هر ماده منحصر به فرده. اگر بخوام یه خورده وارد مقوله کوانتوم و ریلیتیویتی هم بشم، کلی‌تر بگم، چون باید بگم ما تو کیهان انرژی هستیم دیگه، باید یه خورده مجردتر باشیم. تا الان ما چگالی مواد رو گفتیم اما این کفایت نمیکنه، واسه همین باید یه سری به نسبیت هم بزنیم. اینکه چگالی کمتر بالای چگالی بیشتر قرار میگیره باز یک قضیه کلی‌تریه. ما نسبت به یک مبدعی داریم این رو مورد ملاحظه و تحلیل قرار میدیم. مبدأ ما چیه؟ گرانش زمین، جاذبه زمین. یعنی اونی که نزدیکی به مرکز گرانشه چگالی بیشتری داره و اونی که دورتر چگالی کمتر. اینکه سبکتری میان بالا، اینکه میگیم بالا و پایین، نسبت به یک مبدعی داریم بحث میکنیم دیگه. اینجاست که ما باید وارد اصل همارزی ضعیف و اینا بشیم که جرم همون شتابه و شتاب همون جرم. ولی خب نمیخوام خیلی دیپ شیم روش. ما توی کیهان انرژی هستیم و توی سیستم تفسیری فیزیکی ما در دل یک فضا زمان قرار گرفتیم. اجرام در دل این فضا زمان انحنا ایجاد میکنن، اصطلاحاً تو ماهیت خود فضا زمان انحنا ایجاد میکنن و این به دلیل نیروی گرانششونه. حالا زمین هم به همین ترتیب، کره زمین یک انحنایی در دل فضا زمان ایجاد کرده. این باعث شده هر دسته از موادی که شما فکرشو بکنید در دل این انحنای فضا زمان ناشی از گرانش زمین قرار بگیره، اون ماده‌ای که چگالی بیشتری داره به مرکز انحنای فضا زمان نزدیکتره و اونی که چگالی کمتری داره و سبکتره فاصلش از مرکز خمیدگی فضا زمان بیشتره. یا به عبارت ساده تر، ماده‌ای که چگالی بیشتری داره پایین‌تر قرار میگیره، اونی که چگالیش کمتره و سبکتره بالاتر قرار میگیره. این جهت رو من چند بار واسهتون تکرار کردم چون به همون مقوله انقباض و انبساط برمیگرده. ما میگیم اصطلاحاً چیزی که منقبض تره چگالیش بیشتره، اونی که منبسط تره چگالیش کمتره دیگه. اینم بازه. فکر میکنم یه چند باری توی جلسات پیش اشاره کردم و گفتیم حرکت عارفان از انقباض به انبساطه، بنابراین جهت به سمت بالاست. یعنی ما میخوایم از پایین‌ترین نقطه به بالاترین نقطه بریم. اینجاست که عرفا از کلمه بالا و پایین که استفاده میکنن دلیل داشته دیگه. ما ز بالاییم و بالا میرویم، آز دریاییم و دریا میرویم. ما از اینجا و از آنجا نیستیم، ما ز بیجاییم و بیجا میرویم. اون کمال لامکانی که عارفان صوفی متصور بودن در چگالی مینیمال هستش که ما به این مقوله خواهیم رسید. این رو فقط به عنوان یک مثال خواستم این قضیه مواد رو بهتون بگم که دقیقا ما یک چنین سازوکاری برای کالبد انرژی در دریای فیوزات عقاب هم داریم. حالا نه به معنای پایین و بالا این چنان که روی زمین در دقت اول، بلکه به معنای انبساط تا انبساط، یعنی به اون سیالیت و اون سبکی برسه چگالی تونال تا بتونیم به اون آزادی نسبی دست پیدا کنیم. به حالا بهش خواهم پرداخت. مقوله انحنای فضا زمان که یک بحث خیلی جذاب و البته تا حدودی پیچیده هم هست، یه ریلیتیویتی
مثال دیگه بزنم، مثلا یک شیء آسمانی بخواد به جو زمین نزدیک بشه، اون شیء فرض کنید با سرعت ثابت داره به حرکت خودش ادامه میده، این همینطور ادامه میده تا بخواد وارد جو زمین بشه. این در یک مدار دایره‌ای به دور زمین به دام خواهد افتاد دیگه. حالا بسته به سرعتش هم داره و فاصله‌ای که وارد حوالی انحنای فضا زمان زمین میشه. داستان از این قراره که اون جسم در یک خط مستقیم به حرکت خودش ادامه خواهد داد. اصلا قرار نیست قوانین نیوتن دخل بشه. منتها چون خود جنس فضا زمان خمیده میشه، جرم زمین ماهیت فضا زمان رو خمیده کرده، باعث میشه که ما فکر کنیم این جسم داره به دور زمین میچرخه، درست مثل یه ماه که به دور زمین میچرخه، اما هیچ مسیری چرخشی در کار نیست. اون مسیر مستقیمه، منتها چون جنس فضا زمان خمیده شده ما یک مسیر مستقیم رو دایره وار درک میکنیم در دقت اول. همین قضیه در مورد زمین تخت گرایی و نمیدونم اون داستان‌های کروی بودن و اون تصاویر استریوگرافی که ماهواره‌های ما در واقع به دستمون میرسونن برقراره. هر دو درسته، هم زمین تخته و هم زمین کرویه، منتها بستگی به تئوری شما داره کجا باشی. روی سطح زمین با تئوری شما باید کار کنی که مسائل رو راحت‌تر واسهتون تجزیه تحلیل کنه دیگه، که با تئوری تخت بودن شما راحت‌تر میتونید کار کنید. وقتی که به فضا میرید یعنی چی؟ یعنی شما دارید کره رو امبد میکنید در یک فضای سه‌بعدی مینشونید در واقع. خب واضحه که باید یک کره باشه، جز مقوله توپولوژی میشه، بحث‌های ریاضیات محض. اینکه بعضیا دعوا میگیرن نمیدونم زمین تخت گرده، نمیدونم حلقویه، یا اصلا معنا نداره. به لحاظ تئوریتیک که بخوای اینها رو آنالیز بکنی میبینی هر کدوم در جای خودش درسته و این بستگی به دید ناظر، به اون ویو پوینت داره. توجه میکنی؟ مثل هندسه اقلیدوسی و هندسه حضرولبی، هر دو درستن ولی در تضاد مستقیم با هم هستن. حالا در مورد نقص زبان تونال و محدودیت ادراک ما در آینده صحبت خواهیم کرد. این به مقوله ناتمامیت سیستم تفسیری منطق ما برمیگرده که اصلا یک جلسه جدا کنه میبره. از بحث دیگه دور نشیم، همینقدر بدونیم ما یک مفهوم چگالی داریم، اسمش رو گذاشتیم چگالی تونال، همون تعریف مرسوم فیزیکی رو داره. چگالی بیشتر یعنی انقباض در تمرکزهای پایین تره، چگالی کمتر یعنی انبساط در دقتهای بالاتر. ممنون که همراه ما بودید. اگه علاقه‌مند به مباحث مرتبط هستید لطفاً کانال نوالیسم مدرن رو سابسکرایب کنید. با لایک یا دیسلایک کردن ویدیو کمک میکنید تا این دانش هرچی بهتر و بیشتر در دسترس منتخبین رو قرار بگیره. یادتون نره که پرسش‌های ارزشمند خودتون رو هم برامون کامنت کنید تا هرچه زودتر با پاسخ دادنشون در حد اقتدار انجام وظیفه کرده باشید. همچنین برای کسب اطلاعات بیشتر پیرامون معرفت نوالیسم مدرن، آثار، کتب و دوره‌های آموزشی مربوطه میتونید ما رو در شبکه‌های اجتماعی دنبال بفرمایید. به امید دیداری دوباره، باشد که در مسیر دل پایدار بمونید.